بیننده‌های ارجمند السلام علیکم. برنامه نوبتی در صحبتی صاحب دلان منظور شماست. در صحبت ما حضور دارند دوستی ادبیات شناس ما مقصودی عارف. خوش آمدید میگم شما را. سلام باشید. و دوستی عزیزمان را من خوش آمدید میگم. همچنین از این فرصت استفاده کرده با دریافت عنوان علوچی فرهنگ جمهوری تاجیکستان شدنشان نیز تبریک میکنم. واقعا ارزنده و فکر میکنم این پیش از همه مسئولیت ایشان را بازم بیشتر میکند، چون همیشه که در برنامه‌های ما اشتراک کردن و گویم یک موضوع نو رو برای من و شما بازگو کردنشان، شرح آن ابیاتی که از بزرگان سخن است و راستی من همیشه که احساس میکنم که حضور ایشان در برنامه واکنش‌های بسیار مثبت را به میان میآورد. اکثری مخلصان برنامه به عنوان مسنجری که به عنوان برنامه پیوسته است زنگ میزنند یا مینویسند و بس به این و آن موضوع و همیشه که هر دفعه همراهی دوستی ارجمندمان مقصودی عارف یک بیتی را انتخاب میکنیم و اطراف آن توجه میسازیم و امروز نیز رجوع میکنم من از یک بیت مولانای بلخی. راستی وقتی گردی دامان قسمی پنجم آن رو ورق گردان کردم و چشمم همان یک بیتی بسیار جالبی مولانای بلخ آمد که میگوید این زبان چون سنگ و هم آهنوش است و اون چی بی جهت از زبان چون آتش است. و راستی در نظر اول ما گوییم اون چیزی که اینجا عباره کلمه ها آمده است زبان سنگ و گوییم زبانی که ملایم است و همزمان از پی وی آمدنی سنگ و آهن و گوییم پسوندی وش مانندی و همچنین جهیدن چون سخن از زبان جهید اون به مثل آتش است که گوییم آتش خصوصیتی محو کننده دارد. مراد شاعر از گفته ها چی است؟ تشکر الهام جان. این مصرع هایی که شما قرائت کردید از یکی از حکایه های بی نهایت جالب و بی نهایت شوق‌آور مثنوی معنوی که سراسر عموما معنی است، یک عالمی معنی که نه قهر دارد و نه کنار. وقتی که انسان غرقه آن میشد از این بحر برآمدن هم نمیخواهد. لیکن پای های و آدم تا قهری وی نمیرسه. معنی اندر معنی است. با آن مضمونی که مثلا یکی از چیزهای ترتیب هایی که در قرآن کریم خداوند میفرماید نور علی نور، یعنی خداوند نوری است که اندر یک نوری دیگر بوده است. معنی ها پیچیدن اندر معنی ها یکی از مصرع هایی که و این حکایه آیدی زن و شوهر که وقتی که کاری مرد متاسفانه آمد نمی کند همسرش ملامت کنان همین با قهر و غضب نسبتی شوهرش چه سخن‌های می‌زند، اخیرش آخری کار همین میشود که مرد گناهکار نبوده است ولی که متاسفانه در آن جراحی که از همین از زبان بدی یا سخن‌های بد و کراهت آمیز و تحقیرانه زن که برآمد در سینه و جامعه دلیلش از همین جهت همین چیزا رو نوشته است محمد جلال الدین بلخی. خب نسبت زبان در اصل گیریم اگر مردم هم میگویند که آنچه که از زبان انسان از دهان انسان برمی آید به مثل یک تیری کمان است. وقتی که و جهید همین کلمه جهیشه در همین جای استفاده بوده است، وقتی که و جهید و برآمده از زیهی کمان برآمده رفت آن تیر بازگشت ندارد و به مقصد ها میزند. کی ها را اذیت و ستم میدهد، کی ها را میکشد. انا برای همین هم چندین طرف هایی که با این مصرع ها مولای بلخ میخواهد به ما هم توصیه دهد هم تاکید کند زبان را نگه داشتن که اصلا
ملایم است. شما درست قید کرد که ملایم است، لیکن متاسفانه یک زبان ملایم، یک گفتاری مردم ما هست، میگویند که زبان سرخش سری سبزش رو خورده است. این هم همین یک چیزی ملایم، یک چیزی سرخ است، لیکن متاسفانه مهارت کشتن را دارد. و این در اساس حدیث نبوی که یک از حدیث هایی که در آن هم امام البخاری و مسلم موافق آمدن، میگویند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرموده بودند که مسلمان کامل این آن شخصی است، این آن کسی است که از زبان و از دستان وی شخصی دیگر اذیت مکشد، رنج مبرد گفته. یا دو چیز را مسلمان کامل، اگر ما خودمان رو مسلمان کامل اگر محسوب کنیم، باید از دو چیز در کار دو چیز به نهایت توجهی خاصه ظاهر کرده، آن را اهمیت داده ایستاده، آن را اداره کرده باشیم. یکمش زبان که تیز است، میگن که زبان تیز است، میگن قیراق ندارد لیکن متأسفانه تیز است، میبرد و یا میکشد. و دومش دست آن چیزهایی که میکند با امر عقلی ما میکند و در جهالت است، در ظلمات است و یا چیز دیگر. لیکن متاسفانه زبان اگر ما آن را نادرست استفاده بریم، اگر میتواند باعثی به هلاکت آورده رسانیدن نه تنها یک شخص بلکه تمام ملت ها گشته باشد. یکی از ورسی هایی که مثال آیدی بمب باران کردن ناگاساکی و هیروشیما بود، وقتی که ایالات متحده آمریکا بمب‌های 45 یادرویی میپردن، در میدونید در چی یافتن؟ در گوی آنه که در غلط‌های مترجم یافته بودن. یعنی گوی آنه که آن سخن‌هایی که پرزیدنت ایالات متحده آمریکا با امپراتوری مثلا ژاپن گفته بوده است، آن مترجم نادرست ترجمه کرده باشد. یعنی زبان قصدن بود یا غیر قصد، بدون قصد خدا میدوند البته. لیکن به هر حال این ببینید که یک سخنی که از دهان مترجم وقتی که ترجمه کردن برآمد، گویا آنی که باعثی به هلاکت رسید چندین صدها هزار اهالی هم در ناگاساکی و هیروشیما شده باشد. اینا البته خداوند بهتر و بیشتر میدونه، ما ندونیم. یکی از ورسی هایی که در همین جا هست در خطاگی و غلط های ترجمه یافته. دومش آن که انسان زبان را به نهایت احتیاط باید کند. زبان میتواند یک سخنی گوید که سازنده باشد و سازگار. یعنی با یک سخنی نیکی شما میتونید چقدر آدم را آباد کرده باشه، لیکن زبان میتونه با یک کلمه خود چندین شخص رو مثال به هلاکت رسون، چندین شخص دیگر رو اذیت داده باشه یا هکذا بود. البته شخصی که مثل شما در این مثال ها میتواند از همین چیز اذیت برداشته باشد، میتواند شما رو بخشد، ولیکن جراحتی که از دست و زبان آدم میماند متاسفانه آن جراحت ها خراشیدنی ها دارد و ها هیچگاه سفته نمیگردن. تشکر. اکنون من شما همه یک بچگی دیدیم، مکتب دیدیم. در مکتب یک خاطرتان هست یک کتاب خوانش بود، اگه خطا نکنم یک حکایه بود، شکارچی یا هیزمکشی بود و خیرس خدمتی خیرسانه. بله همون زنش از دوستی شوهرش با خیرس نارضا میشد، میگه که این چگونه دوست است که اول افتش بین. بعد وقتی که میگه خیرس خواهش میکند که سرم به همین تبرک زن مجبور میکند و دوستش همون شکارچی به سر خیرس با تبرز میزند. بعد چندین سال ها برآمده میرود و بعد چندین سال ها باز در بیشهوا میخورند، میبیند حیران میشود، یک اندازه خجالت زده، یک اندازه میترسد، میگوید میبیند که در فرق سرش آثاری از زخم نیست. میگوید دیدم تو زنده سلامت هستی، آثاری از زخم نداری. میگوید زخم هست اما در دل. این زخم زبانی زند بود. پس برای انسان شرط مهم در بیان آن که در شنیدن و درک و بیان
پیش از همه از کدام عنصر بیشتر کار گیرد که واقعا زبان بسیار چیزی نازک است. مثلا در مناسبت‌های هر روز ما می‌بینیم که مثلا فرض کنیم عادی‌ترین حالت یک نفر از یک نفر دیگر شکایت میکنه، میگوید که فلانی در حق من این گپ را گفت یا فلانی در نزد مردم طعنه زد. نه طعنه زدن پیش از باز هم از گوییم واسطه زبان. خب در این مورد انسان بیشتر از کدام عنصر کار گیرد که واقعا تواند که از همه گوییم گناهی وزین ترین دل از اون نیاز دارد. میدونید الهام جان، ما بابت این مسئله چندین کرات گفته گذاشته بودیم، به هر حال تاکید باشدم، تکرار باشدم، من باید آن را گویم که در یکی از آیات‌های قرآنی در سوره لقمان یک آیت عجایبی آمده است. خداوند عزوجل می‌فرماید که ان الله سخر لكم ما في السماوات وما في الارض واسبغ عليكم نعمه ظاهرة و باطنه. آنچه که گیر در اطراف من و شما است، آنچه که در حتی در بدن ما است، این دست‌ها، این چشم، این گوش ها، این بینی، این زبان حتی و این پای ها و این شکم و این دل و هاکذا تنها برای اموری، یعنی کار جمع کارها یک چیز انسان کار میکرده است، معنی سرش آن جایی که عقل است. خداوند میگه که آن چیزی که من در روی زمین در آسمان ها آفریدم تنها برای مسخر، یعنی برای درست استفاده بردن از جانب انسان آفریدم و همه آنها به همین به کاتگوری نعمت ها داخل میشه و دو نعمت را خداوند جدا میکنه، میگه ظاهرتا و باطنا، نعمت های ظاهری و نعمتی باطنی. نعمت های ظاهری از روی گفتی علمای دین و از روی گفتی مفسرین آنچه که من و شما میبینیم، چشیده میتوانیم، پلماسیده میتوانیم و هاکذا، این مثال یاد خوراک و پوشاک و دیگر چیزا، ولیکن نسبت آن یک خداوند گفت یک نعمت باطنی که هست، همه علما در یک عقیده موافق آمدن و آن هم باشد عقل بوده است. عامل اساسی تمام کارها، سر و کارهای امور انسانی این عقل است. و عقل برای چی لازم؟ اگر این مضمون این آیت همین که اگر عقلت نباشد و عقلت را درست استفاده برده نتوانی، از استفاده بردن آن نعمت ها یگان فایده نمیگیری. انسان باید عقلش را استفاده. پیش از سخن گفتن بیکار نگفتن که اندیشه کن، 7 مراتب فکر کن، ذکر کن که حاضر تو این گپ میگویی آوا یک سخن 7 پهلو دارم میگن. مثال میگه یک سخنی میگویی 7 دوست داشته باشه، 7 دوست 7 خیله میفهمد و چیزه. بله. تو فکر کن که هم یک سخنی میگفته که هر یک کس نسبت خودش با خودش نگاه کرده لباس میپوشد و چیز، انا همون چی خیل میفهمد یک. دومش که آن به چی آورده میرسن و چی تأثیر میگذارد، دو عاقبت کار این سخن عاقبتش چی میشود. اگر همین چیز را گرفته ایسا مقایسه کنید، وزن گیرید و گویید که من ظفر مییابم، پس گویید. اگر نباشه نه، همین چیز به تنها عقل میتواند به انسان کمکی کرده باشه، بهتره وگرنه نه. بله. نمیدونم بیت حافظ به همین مورد بود که شاید اشاره به عقل باشد، میگوید آسمان باری امانت نتوانست کشید، قرعه فال به نام من دیوانه زدن. که این عقل داشتن هم مسئولیت. این درست است، این همین در اساس آیت قرآنی آمده است که مثلا این اکون حکایه کرده میگن، لیکن این همین قره پرتایی وقتی که عقل با آمد، خداوند قرآن وقتی که یگانه موجود خدا، مخلوق خداوندی که صاحب علمی مکمل شده است انسان است. بله. این یگانه چیزی که فرق مابین انسان و دیگر موجودات خواه در آسمان و خواه در زمین است، این عقل بوده است. و این آیات های قرآنی در سوره بقره اثبات این سخن ها است. اول می آفرد و می گوید که همین من جائل، یعنی فرستادنی را می آفرم بر روی زمین. همه فرشته های آسمان می گوید که برای چی لازم است؟ آخه ما تسبیح شب و روز تسبیح می خونیم، لازم ثانی خداوند
انسان را وقتی که آدم را میآفرند نزدش برآورده میگوید پیش از نزد آنها برآوردن میگوید که برای آسمان هایی که چون که در آسمان ها دیده ایستاد نام به نام اسم گذارید میگوید نامش را گوید میگوید این آیت قرآنی است یگان تاشون نمیتونن میگوید که آنچه علمی که ما دادیم آن در آن این چیز نیست ما نمیدونیم میگوید بعد از آن خداوند مراجعت به آدم میکنند میگوید رجوع کرده میگه کنی بگوی میگه بخره آیت های اولی اول یک به یک میگوید این مضمون اون که یگانه مخلوق خداوند که از با همین یک نعمت بزرگترین علم است علم عقل را استفاده میبرد یا عقل علم را استفاده میبرد در دو حالت هم علم و هم مضمون این چیزها این عقل بوده است این علمی آدم بوده است که مفروق همه این چیزها است همه اختلافات تشکر بیننده های ارجمند شما برنامه درسیابی صاحب دلان را تماشا کردید سودید که درسیابی ما دوستی ادبیات شناسی ما مقصودی عارف حضور دارند من جای یک خوانده بودم میگه که در تن انسان یک عضوی هست که دویم در تغییر یابی اون دل است و بیت نوبتی از سعدی بزرگوار در مورد گوییم دل انسانی که میگوید خاک را زنده کند تربیتی بادی بهار سنگ باشد که دلش زنده نگردد به نسیم من میخواستم این نکته را برای ما و بیننده ها توضیح میدادید این راستی وقتی که شما به همین موضوع ها رو چیدید و انتخاب کردید راستی من فکر میکنم که شما همون یک منطق رو رعایت کردید دو چیزی که مثلا درباره زبان گفتیم و هم مایده ملایم است دل هم یک مشتی انسان بوده است همه میگن که همین مشتی انسان مشتگیر همین مشتی که تو داری همون اندازه دل حجم دل است و هم خورد به هر حال مثلا خورد است و هم ملایم است لیکن به مثل زبان درشتی دارد سنگ شدنی دارد و هم سنگ میشه و باور کنید این هم اساس قرآنی داره و آن هم باید از همین چی به سوره بقره آمده است که قسوت قلوبکم گفته که یک عباره استفاده برده پروردگار که دلهای شما به سنگ مبدل دلهای ایشان به سنگ مبدل شما سنگ دل ملایم انسانی میتواند به سنگ مبدل چگونه وقتی که دل انسان کور میشد میگن که دل هم چشم دارن این بصیره ای که مثال عادی استفاده برده میشد کلمه ای که در قرآن در آیات قرآنی بصیره این چشمان سر نه چشمان سر انسان نه چشمان دل است چشمان عقل است که با عقل خود میبیند ما چشم خود را میبینیم اصلا مثنوی در مثنوی همین چیز یک عجایب مصرعی آوردن نوشتن مولای بلخ میگن که در کتابی حتی در مسائل در همین مسائل در کتابی فیهی ما فیهی در اوست آنچه در اوست یک چی است مکاتب است ما بین یک علما اما همون چیز به هم گفته که نبینید که وقتی که ما مثال عادی چشم دل چشم دل چشم داشته بدن میتواند وقتی که شما خواب میکنید وقتی که شما چشمان شما پوشیده لیکن یک چیزهایی میبینید که چشم عادی که دیده نمیتونید خواب میبینید که شما یعنی دل هم چشم داشته است اما همون برای وقتی که چشم دارد چشمانی و میگه نینکاش سخت شده است نینک گفته ایستاده که نینک ما در نظر داریم یک چیزی فیزیولوژیکی وقتی که من میگه که چشم خلاص که سخت نگاه کرده میشد لیکن دل هم نینک دارد وقتی که شما قصدا یک چیز به همین چیز روانه میشید بصیره خود یعنی چشم بیناش فهم میکنید این هم متاسفانه که از همین ضعیفیت ضعف‌های مثلا دل است خب اگر درباره اینا ببینید که سنگ صرف نظر از باد نسیم بنابراین زبانی ملایم ببین نسیم هم ملایم است یک باد بی‌نهایت نغز ملایم است فرح بخش همان هم باشد اگر میگه سنگ گرچه نسیم است این ورزیدنی ها متاسفانه دلهای انسان میتونه به سنگ مبدل گردد برای آن که دل انسان به سنگ مبدل نگردد دل انسان چشم و گوش هم دارد گوش های خود یعنی عقل گوش گفتن که آنچه که ما میگیریم و فکر میکنیم و همین چیزا تحلیل میکنیم دل هم با دل تحلیل کردن ممکن است همین چیز رو اگر ما درست رعایت کرده توانیم و از چشم و گوش و زبان دل درست استفاده برده توانیم اگر دلهای ما به نرمی و میکنن لیکن متاسفانه انسان که هر خیله مثل عادی
خداوند در آیات‌های قرآن میگوید که ما فضل را نسبت به یکدیگر کم و بیش داده ایم به شما میگوید. یعنی این هم از فضل‌های خداوند است. شما از گفتید بهره‌های برنامه‌های پیشین، یک برنامه ما در مورد خاک بودن و خاکی بودن انسان نگاه کنید. باید نگاه کنید. مثل اول میگه که خاک را زنده کند تربیتی بودی بهار. سنگ باشد که دلش زنده نگردد به نسیم. اگر همین حالتی زمین به هم نگاه کنید، زمینی که خاک است بینش سنگ است و اولی بهار نگاه کنید که زمستان چیزی نیست. اولی بهار انا همون درخت یا همون خاک زنده می شود و چیز تخمه که درونی به هست می روید و در بین چی نمی روید. همون سنگی که هست سنگ میمونه. سنگ خیلی که بود یک چیز دیگر است. اگر رجوع به همون به مصری اول کنید، اگر ما همین چیزا مطرح کرده بودیم چند مرتبه، ما خداوند از خاک آفریده. ما باید همین یک ترکیبات خاکی بودنی خدا از خاک مرتب شدنی خودمون رو، یعنی مخالف شدنی خودمون رو از هیچگاه از خاطرمون نباید که براریم. ما خاکی بودیم، هستیم و میمونیم. در سوره طه یک آیتی هست که همچون وقتی که انسان را به قبرستان میگذارن صوف میکنن، سوهانه همون خاک گرفته سو میگوید که و منها خلقناکم، یعنی ما از این شما را آفریدیم. فهمیدید؟ انا همین دعای خوانده ایستاده و فیها نعیدکم و با این باز میگردیم. خدا میگه ما از شما از خاک آفریدیم، بعد مردن به خاک مبدل میگه و منها نخرجکم تارة اخرى و بار دوم در روز قیامت باز هم از همین خاک ما شما رو میآفریم. میگه اگر ما خاکی باشیم پس برای چی به خود سختی سنگ رو باید کسب کنیم؟ این یک. دومش این که خاک وقتی که می ایستد دو نمودی آب است، آبی ملایم همچون که نسیم کیسه و آبی درشت است. وقتی که شما آبی درشتی زیاده که در ترکیبات زیاده مینرال ها و نمک ها را دارد، یک بار آب مانده بینید زمین چی میشد؟ گفتی خداوند ترس میکفد زمین، شخ میشد و به دیگر هیچی نمیروید. وقتی که نسیم یا که آبی ملایم، یعنی آن چیزایی که با مهربانی، یعنی مهربانی، رحم و مهربانی گیره، با همین چیز اگر آب مانید، همین باور کنیم باز هم همین لیله که خودتون گیرید در هم دنیا هم خواب بتخوند که از گیرد دو اطراف سبزه ها میدمد. ما خاکیم، وظیفه ما سازگاری است، سازندگی است، نه اینکه به سنگ مبدل گشتن. انمو خاک روا میگه، درست میگه، خاک ریزه ها روا با همین واحد چی طبیعت که متاسفانه اخیرش رفته به سنگ مبدل میشن. اصلا آبهای ملایم ما باید استفاده بریم و حاصل انهمی باید اگر رجوع کنیم که چگونه مثلا ما واقعا توانیم که انهمین دو عضوی که گفتیم در مورد زبان و دل موجودیت آن و جای دادن برای انتخاب برای انسان است. نگاه کنید که مثلا ما برای ما گوییم عقل ما کار فرماییم، دل و زبان ما خوب کنیم، میتوانیم منفعت رسان شیم. اگر ما هوا و هوسی گوییم شیطانی به داده شویم، گوییم که مثلا مغروری کنیم، دیدیم که هر دو این عضو رو ما میتوانیم نابود کنیم. درست است. زبان اخیرش زبان به یک تیرگاه، به یک کمان آدم کش مبدل میگردد و دل به یک خانه ویرانه سنگین که از وی نه یک درد و نه یک تفت و نه یک گرمی میبره. تشکر. واقعا یک صحبتی جالب. من بسیار از این سخنهای شما برای خودم بازم بهره های تازه گرفتم. میگم که دل نظرگاهی حق است. در کدام حالت؟ در آن حالتی که ما واقعا آن رو در آن یک روشنایی از فضل و عبادت جای داده باشیم، توانیم که آن دل خود را روشنی بخشیده باشیم و توانیم واقعا زبان خود را تربیت داده باشیم که تواند آن در دلهای مردم آن روشنایی را افزون سازد. در صحبت ما قرار داشتن دوستی ادبیات شناسی ما مقصود عارف برایتان تشکر میگویم. این برنامه در صحبتی صاحب الله خیر خانه تان بود باشد.